چشم آهو چه مگر گفت به سرپنجه شیر، که شد از صید پشیمان و سرافکند به زیر. اگر از یاد تو جانم نهراسید ببخش، زندگی پیش من ای مرگ حقیر است حقیر. منتی بر سر من نیست اگر عمری هست، پیش این ماهی دل مرده چه دریا چه کویر. چو قناری به قفس یا چو پرستو به سفر، هیچ یک من چو کبوتر نه رهایم نه اسیر. از تهیدستی خود شرم ندارم چون سرو، شاخه را دلخوشی میوه کشیده است به زیر. ما به نظم تو خطایی نگرفتیم ای شعر، تو هم آداب پریشانی ما را بپذیر. ما هر دو یک دلیم ولی این وفاق نیست، از احتیاج بگذر اگر اشتیاق نیست. ما خسته ایم و تشنه ولی دست و پا زدن، راه نجات یافتن از باطلاق نیست. آیینه ایم و غیر حقیقت نگفته ایم، در ما به قدر یک سر سوزن نفاق نیست. هرگز دو لفظ را مترادف گمان مکن، جایی که عشق نیست جدایی فراق نیست. هر روز بیشتر به تو دل بسته می شویم، عشق از شناخت می گذرد اتفاق نیست. دنیا هزار پنجره بر ما گشود و بست، اما دریغ آینه‌ای در اتاق نیست. ای بی وفای سنگ دل قدر ناشناس، از من همین که دست کشیدی تو را سپاس. با من که آسمان تو بودم روا نبود، چون ابر هر دقیقه درآیی به یک لباس. آینه‌ای به دست تو دادم که بنگری، خود را در این جهان پر از حیرت و هراس. پنداشتی مجسمه سنگ و یخ یکیست، کو آفتاب تا بشوی فارغ از قیاس. دنیا 2 روز بیش نبود و عجب گذشت، روزی به امر کردن و روزی به التماس. مگذار ما همه دل بیزار و بیقرار، چون خلق بی ملاحظه باشیم و بی حواس.